به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 15. دشمن خود را کاملا در هم بشکنید. داوری: همه رهبران بزرگ از زمان موسی می دانستند که باید دشمن هراسانگیز را کاملا در هم بشکنند. گاهی اوقات آنها این را به سختی یاد گرفتند. اگر یک خاکستر گرم و روشن بماند، مهم نیست که چقدر کم دود می کند. در نهایت آتشی رخ می دهد. نباید تا نابودی کامل از خود کوتاه بیایید، زیرا دشمن بهبود خواهد یافت و به دنبال انتقام خواهد بود. او را نه تنها در جسم، در روح له کنید. سرپیچی از قانون. هیچ رقابتی بین رهبران در تاریخ چین به اندازه مبارزه بین هسیانگیو و لیوپانگ مشهور نشده است. این دو ژنرال کار خود را به عنوان دوست آغاز کردند و در یک طرف جنگیدند. هسیانگیو از اشراف بود، بزرگ و قدرتمند، با حملات خشونت‌آمیز، خلق و خوی کمی کسل کننده و در عین حال یک جنگجوی توانا بود که همیشه در رأس نیروهایش می جنگید. لیوپانگ دهقان بود. او هرگز سرباز نبوده است و زنان و شراب را به جنگ ترجیح می داد. در واقع او یک چیز بدجنس بود، اما او زیرک بود و این توانایی را داشت که بهترین استراتژیست ها را بشناسد، آنها را به عنوان مشاور خود نگه دارد و به توصیه های آنها گوش دهد. او از طریق همین نقاط قوت در ارتش قد علم کرده بود. در سال 208 قبل از میلاد پادشاه چو دو ارتش عظیم را برای فتح پادشاهی قدرتمند چین فرستاد. یک ارتش با فرماندهی سونگ به سمت شمال رفت و هسیانگ دومین فرمانده بود. دیگری به رهبری لیانگ پانگ مستقیم به سمت چین حرکت کرد. هدف پایتخت با شکوه پادشاهی هسیانگ بود و هسیانگیو که همیشه خشن و بی‌حوصله بود نمیتوانست این ایده را تحمل کند که لیوپانگ ابتدا به هسیانگ برسد و فرماندهی کل ارتش را بر عهده بگیرد. در یک نقطه در جبهه شمالی فرمانده هسیانگ سونگیی در فرستادن نیروهایش به نبرد تردید داشت. هسیانگیو خشمگین وارد چادر سونگیی شد، او را خائن خواند، سرش را برید و تنها فرماندهی ارتش را بر عهده گرفت. بدون اینکه منتظر دستور باشد، جبهه شمالی را ترک نمود و مستقیما به سمت هسیانگ حرکت کرد. او مطمئن بود که از لیو سرباز و ژنرال بهتری است، اما در کمال تعجب رقیبش که ارتش کوچکتر و سریعتری را رهبری می کرد می توانست ابتدا به هسیانگ برسد. هسیانگ مشاوری به نام فن داشت که او هشدار داد این دهکده که قبلا فقط برای ثروت و زنان حریص بود، از زمان ورود به پایتخت ثروت، شراب یا جنسیت آن را به بیراهه نبرده است و نشان می‌دهد که او هدف بالایی دارد. فن از هسیانگ خواست قبل از اینکه خیلی دیر شود رقیب خود را بکشد. او به ژنرال گفت که دهقان حیله‌گر را به یک ضیافت در اردوگاهش خارج از هسیانگ دعوت کند و سرش را میان جشن رقص شمشیر ببرد. دعوتنامه ارسال شد. لیو به دام افتاد و به ضیافت آمد، اما هسیانگ در دستور دادن به رقص شمشیر تردید کرد و زمانی که او علامت داد لیو تله را حس کرد و موفق به فرار شد.
فن با انزجار فریاد زد و دید که هسیانگ نقشه را خراب کرده است. هسیانگ که متوجه اشتباهش شده بود با هول به سمت هسینیانگ رفت و این بار مصمم بود که سر رقیبش را از بدنش جدا کند. لیو هرگز کسی نبود که بجنگد. وقتی شرایط علیه او بودند شهر را رها کرد. هسیانگ هسینیانگ را اسیر کرد. شاهزاده جوان چین را به قتل رساند و شهر را با خاک یکسان کرد. اکنون لیو دشمن سرسخت هسیانگ بود و ماه‌ها او را تعقیب کرد. سرانجام او را در گوشه‌ای از شهر محصور نمود. لیو که ارتشش به دلیل کمبود غذا به هم ریخته بود درخواست صلح کرد. دوباره فن به هسیانگ هشدار داد: حالا اون رو له کن. اگر دوباره اون رو رها کنی بعداً پشیمون میشی. اما هسیانگ تصمیم گرفت که مهربان باشد. او میخواست لیو را زنده به چو بازگرداند و دوست سابقش را مجبور کند که او را به عنوان استاد بشناسد. اما فن ثابت کرد که درست است. لیو موفق شد از مذاکرات برای تسلیم شدن خود به عنوان یک عامل حواس پرتی استفاده کند و او با ارتش کوچکی فرار کرد. هسیانگ متعجب از اینکه دوباره اجازه داده بود رقیب خود را از دست بدهد یک بار دیگر به دنبال لیو حرکت کرد. این بار با چنان وحشیگری که به نظر می رسید عقلش را از دست داده بود. زمانی که هسیانگ پدر لیو را در نبرد اسیر کرده بود، هین نبرد پیرمرد برخاست و میان صف نیروها به لیو فریاد زد: اکنون تسلیم شو وگرنه پدرت رو زنده زنده می جوشونم. لیو با آرامش پاسخ داد: اما ما برادران قسم خورده هستیم، پس پدر من پدر تو هم هست. اگر اصرار دارین که پدرتون رو بجوشونین یک کاسه سوپ برای من بفرستین. هسینیانگ عقب نشینی کرد و مبارزه ادامه یافت. چند هفته بعد در انبوه شکار هسینیانگ نیروهای خود را نابخردانه پراکنده کرد و لیو در حمله غافلگیرانه توانست پادگان اصلی خود را محاصره کند. برای اولین بار ورق را برگرداند. حالا این هسیانگ بود که برای صلح درخواست می کرد. مشاور ارشد لیو از او خواست تا هسیانگ را نابود کند، ارتش او را در هم بکوبد و رحم نکند. مشاور گفت رها کردن اون مانند پرورش یه بره، بعدن شما رو میبلعن. لیو موافقت کرد. او با انعقاد معاهده‌ای نادرست هسیانگ را فریب داد تا دفاع خود را آرام کند. سپس تقریباً تمام ارتش خود را سلاخی کرد. هسیانگ موفق به فرار شد، تنها و پیاده که میدانست لیو بر سرش جایزه گذاشته است. به گروه کوچکی از سربازان عقب نشینی خود برخورد کرد و فریاد زد: شنیدم که لیوپانگ 1000 تکه طلا و یک قیف 10,000 نفری تقدیم کرده. بذار یک لطفی به تو بکنم. سپس گلوی خود را برید و مرد. تفسیر: هسیانگیو بارها بیرحمی خود را ثابت کرده بود. او به ندرت در از بین بردن رقیب در صورتی که اهداف او را برآورده می کرد تردید داشت، اما او با لیوپانگ متفاوت عمل کرد. او به رقیب خود احترام می گذاشت و نمی خواست او را با فریب شکست دهد. او قصد داشت برتری خود را در میان نبرد ثابت کند، حتی لیوی باهوش را مجبور به تسلیم و به او خدمت کند. هر بار که رقیبش را در دست داشت چیزی باعث می شد از همدردی مرگبار یا احترام به مردی که به هر حال زمانی دوست و رفیق بود تردید کند. اما لحظه‌ای که هسیانگ روشن کرد که قصد
دارد لیو را کنار بگذارد نتوانست آن را به انجام برساند و عذاب خودش را امضا کرد. لیو پس از برگرداندن ورق دچار همان تردید نمی‌شد. این سرنوشتی است که همه ما با دشمنان خود همدردی می‌کنیم. زمانی که ترحم یا امید به آشتی باعث می شود از دوری با آنها عقب نشینی کنیم، ما فقط ترس و نفرت آنها را از خود تقویت می کنیم. ما آنها را زدیم و آنها را ذلیل کردیم. با این حال ما این افعی‌های خشمگین را پرورش می دهیم که روزی ما را خواهند کشت. نمی توان این گونه با قدرت برخورد کرد. باید نابود و خرد شود. آن فرصت بازگشت به ما را از دست داد. این درباره یک دوست سابق که دشمن شده است صادق تر است. قانون حاکم بر تضادهای کشنده میگوید آشتی مطرح نیست، فقط یک طرف میتواند برنده شود و باید کاملا پیروز گردد. لیوپانگ این درس را به خوبی یاد گرفت. پس از شکست دادن هسیانگیو، این پسر کشاورز تبدیل به فرماندهی عالی ارتش چو شد. با شکست دادن رقیب بعدی، پادشاه چو رهبر سابق خود تاجگذاری خود را به امپراتوری داد. همه را در مسیر خود شکست داد و به عنوان یکی از بزرگترین فرمانروایان چین جاودانه هان در تاریخ ثبت شد. بنیانگذار سلسله هان. کسانی که به دنبال دستیابی به چیزهایی هستند نباید رحم کنند. رعایت قانون. وو چاو متولد 625 پس از میلاد، دختر یک دوک و به عنوان یک زن جوان زیبا و جذاب وابسته به حرمسرای امپراتور تایسونگ بود. حرمسرای امپراتوری مکانی خطرناک مملو از کنیزهای جوانی بود که برای تبدیل شدن به محبوب امپراتور رقابت می کردند. زیبایی و شخصیت نیرومند وو چاو به سرعت او را در این نبرد پیروز کرد. اما با علم به اینکه یک امپراتور مانند دیگر مردان قدرتمند موجودی هوسباز است و به راحتی میتوان او را جایگزین کرد، چشم خود را به آینده نگه داشت. وو چاو موفق شد پسر ناامید امپراتور کاوسونگ را در تنها موقعیت ممکن که او را تنها یافت اغوا کند، در حالی که او در حال تسکین خود در پیشاگاه سلطنتی بود. با این حال هنگامی که امپراتور درگذشت و کاوسونگ تاج و تخت را به دست گرفت، او همچنان به سرنوشتی دچار شد که تمام زنان و کنیزهای یک امپراتور متوفی بر اساس سنت و قانون به آن مقید بودند. سر او تراشیده شد و او به خاطر آنچه قرار بود وارد صومعه شد تا بقیه عمرش آنجا باشد. به مدت 7 سال وو چاو نقشه‌ای برای فرار داشت. با برقراری ارتباط مخفیانه با امپراتور جدید و دوستی با همسرش امپراتور، او موفق شد فرمان سلطنتی بسیار غیر معمولی را دریافت کند که به او اجازه می دهد به کاخ و حرمسرای سلطنتی بازگردد. هنگامی که آنجا بود، در حالی که هنوز با امپراتور خوب بود، برای او چاپلوسی می کرد. او هنوز مجبور بود وارسی به امپراتور بدهد. موقعیت وو چاو آسیب پذیر و او متحدی ارزشمند بود. در سال 654 وو چاو فرزندی به دنیا آورد. یک روز ملکه برای ملاقات آمد و به محض رفتن وو چاو نوزاد تازه متولد شده خود را خفه کرد. هنگامی که قتل کشف شد، ملکه که لحظاتی قبل در صحنه حضور داشت و طبیعت حسادتش برای همه شناخته شده بود، مورد شک قرار گرفت. این دقیقاً نقشه وو چاو بود.
اندکی پس از آن ملکه به قتل متهم و اعدام شد. ووچاو به جای او تاجگذاری کرد. شوهر جدیدش که به زندگی لذت بخش خود معتاد شده بود با خوشحالی افسار حکومت را به او سپرد که از آن زمان به بعد به عنوان ملکه ووچاو شناخته میشد. اگرچه ووچاو اکنون در موقعیتی از قدرت بزرگ قرار دارد، به سختی احساس امنیت می کرد. دشمنان همه جا بودند. او یک لحظه نتوانست نگهبانش را رها کند. در واقع وقتی 41 ساله بود، ترس از اینکه خواهرزاده زیبای جوانش در حال تبدیل شدن به فرد مورد علاقه امپراتور بود، در جانش رخنه کرد. او زن را با ریختن خاک رس در غذایش مسموم کرد. در سال 675 پسر خودش را که به عنوان وارث ظاهری تبلیغ میشد نیز مسموم کرد. پسر بزرگ بعدی نامشروع بود، اما ولیعهد کمی بعد به دلیل اتهامات ساختگی تبعید شد و هنگامی که امپراتور درگذشت، ووچاو در سال 683 موفق شد پسر را پس از آنکه برای تاج و تخت نامناسب اعلام شد بازگرداند. همه اینها بدان معنی بودند که این جوانترین و بی تأثیرترین پسر او بود که سرانجام امپراتور شد. به این ترتیب او به حکومت خود ادامه داد. در طول 5 سال بعد کودتاهای بیشماری در کاخ صورت گرفتند. همه آنها شکست خوردند و همه توطئه‌گران اعدام شدند. در سال 688 دیگر کسی برای به چالش کشیدن ووچاو باقی نمانده بود. او خود را از نوادگان الهی بودا اعلام کرد و سرانجام در سال 690 آرزوهای او برآورده شدند. او امپراتور مقدس و الهه چین نام گرفت. ووچاو امپراتور شد زیرا به معنای واقعی کلمه هیچ کس از سلسله قبلی تانگ باقی نمانده بود. بنابراین او بدون چالش برای بیش از 10 دهه صلح نسبی حکومت کرد. در سال 705 در 80 سالگی مجبور به کناره‌گیری شد. تفسیر: همه کسانی که ملکه ووچاو را می شناختند به انرژی و هوش او اشاره کردند. در آن زمان هیچ شکوهی برای یک زن جاه طلب بیش از چند سال در حرمسرای امپراتوری بودن وجود نداشت. سپس یک عمر در صومعه‌ای حصار شده بود، در صومعه تدریجی و در عین حال چشمگیر. ووچاو به اوج هرگز ساده لوح نبود. او می‌دانست که هر تردید و ضعف لحظه‌ای پایان او را به همراه خواهد داشت. اگر هر بار که از شریک رقیب خلاص می‌شود رقیب جدیدی ظاهر می‌گردید، راه حل ساده بود. او باید همه آنها را در هم می‌شکست یا خودش کشته می‌شد. امپراتورهای دیگر قبل از او همین مسیر را به سمت قلعه دنبال کرده بودند، اما ووچاو که به عنوان یک زن تقریباً هیچ شانسی برای به دست آوردن قدرت نداشت، باید همچنان بی‌رحم‌تر می بود. 40 سال سلطنت ملکه وو یکی از طولانی ترین دوره های سلطنت در تاریخ چین بود. اگرچه داستان به قدرت رسیدن خونین او شناخته شده است، او را در چین یکی از تواناترین و مؤثرترین حاکمان آن دوره می‌دانند. کشیشی از دولتمرد و ژنرال در حال مرگ اسپانیایی رامون ماریا نارواز پرسید: آیا عالی جناب همه دشمنان خود رو میبخشه؟ نارواز پاسخ داد: من مجبور نیستم دشمنانم رو ببخشم، همه اونها رو تیربارون کردم. نکات کلیدی در قدرت: تصادفی نیست که 2 داستان این قانون از چین آمده است.
تاریخ چین مملو از نمونه‌هایی از دشمنانی است که زنده رها شده و بازگشتند تا آرامگیران را شکار کنند. در هم شکستن دشمن یک اصل استراتژیک کلیدی سانتزو قرن 4 قبل از میلاد است. نویسنده کتاب هنر جنگ ایده ساده است. گفت دشمنان شما آرزوی بیماری برای شما دارند. اونها چیزی بیش از حسب شما نمیخوان. اگر در کشمکش با اونها از روی رحمت یا امید به آشتی در نیمه راه یا حتی 3/4 راه توقف کنین، فقط اونها رو مصممتر و دلسردتر میکنین و روزی انتقام خواهند گرفت. اونها ممکنه در حال حاضر دوستانه رفتار کنن، اما این فقط به این دلیله که شما اونها رو شکست دادین. اونها چاره‌ای ندارن به جز اینکه وقت خود رو بگذرونن. راه حل: رحم نکنید. دشمنان خود را به همان اندازه که شما را در هم میکوبد در هم بشکنید. در نهایت تنها صلح و امنیتی که می توانید از دشمنان خود امیدوار باشید ناپدید شدن آنهاست. مائو تسه تونگ، خواننده فداکار سانتزو، به طور کلی تاریخ چین اهمیت این قانون را می دانست. در سال 1934 رهبر کمونیست و حدود 75,000 سرباز ضعیف به کوههای متروک غرب چین فرار کردند تا از ارتش بسیار بزرگتر چیانگ شک فرار کنند، چیزی که از آن زمان به بعد راهپیمایی طولانی نامیده میشد. چیانگ مصمم بود تا آخرین کمونیست ها را از بین ببرد و چند سال بعد مائو کمتر از 10,000 سرباز داشت. در سال 1937 زمانی که چین توسط ژاپن مورد تهاجم قرار گرفت، چیانگ محاسبه کرد که کمونیست ها دیگر تهدیدی نیستند. او تصمیم گرفت که تعقیب و گریز را رها و روی ژاپنی ها تمرکز کند. 10 سال بعد کمونیست ها به اندازه کافی بهبود یافته بودند تا ارتش چیانگ را شکست دهند. چیانگ حکومت باستانی له کردن دشمن را فراموش کرده بود، اما مائو فراموش نکرده بود. چیانگ تحت تعقیب قرار گرفت تا اینکه او و کل ارتشش به جزیره تایوان فرار کردند. تا به امروز چیزی از رژیم او در سرزمین اصلی چین باقی نمانده است. حکمت پشت در هم شکستن دشمن به کتاب مقدس باز می گردد. اولین تمرین کننده آن ممکن است موسی بوده باشد که آن را از خدا آموخت. زمانی که دریای سرخ را برای یهودیان جدا کرد، اجازه داد آب بر سر مصریان تعقیب کننده برگردد، به طوری که به اندازه یکی از آنها باقی نماند. هنگامی که موسی با 10 فرمان از کوه سینا بازگشت و قوم خود را در حال پرستش گوساله طلا دید، آخرین مجرمان را ذبح کرد و درست قبل از مرگ به پیروانش که سرانجام در آستانه ورود به سرزمین موعود بودند گفت که وقتی قبایل کنعان را شکست دادند باید آنها را کاملا نابود کنند، با آنها عهد نبندند و به آنها رحم نکنند. هدف پیروزی کامل بدیهی است که از جنگ مدرن و توسط کارل فورد فیلسوف برتر جنگ به این صورت تدوین شده است. فون در تحلیل لشکرکشی‌های ناپلئون نوشت: ما ادعا می‌کنیم که نابودی مستقیم نیروهای دشمن باید همیشه ملاحظات غالب باشد. هنگامی که یک پیروزی بزرگ به دست آمد نباید صحبتی از استراحت و فضای تنفسی باشد، اما فقط در تعقیب دوباره به سمت دشمن رفت.
سرمایه اون رو تصرف کرد، به ذخایر اون و هر چیز دیگه‌ای که ممکنه به کشورش کمک و آسایش بده حمله کرد. دلیل این امر اینه که پس از جنگ مذاکره و تقسیم قلمرو مطرح میشه. اگر فقط یک پیروزی جزئی کسب کرده باشین، ناگزیر در مذاکره چیزی رو که با جنگ به دست آوردین از دست خواهید داد. راه حل ساده این است: هیچ گزینه‌ای به دشمنان خود ندهید، آنها را نابود کنید. قلمروی آنها در اختیار شماست. هدف قدرت این است که دشمنان را به طور کامل کنترل نمایید تا آنها را وادار به اطاعت از اراده خود کنید. شما نمی توانید کوتاه بیایید. اگر آنها هیچ گزینه‌ای نداشته باشند، مجبور خواهند شد مناقصه شما را انجام دهند. این قانون بسیار فراتر از میدان جنگ کاربرد دارد. مذاکره یک افعی موذی است که پیروزی شما را خواهد خورد. بنابراین به دشمنان خود چیزی برای مذاکره بدون امید و هیچ جایی برای مانور دادن ندهید. آنها را در هم بشکنید و بس. این را درک کنید: در مبارزه برای قدرت رقابت‌ها را برانگیخته و دشمنانی ایجاد خواهید کرد. افرادی خواهند بود که نمی‌توانید آنها را به دست آورید و هرچه باشد دشمنان شما باقی خواهند ماند. اما هر زخمی که به آنها زده اید، عمدن یا ناخواسته، نفرت آنها را دست کم نگیرید. فقط بدانید که هیچ امکانی برای صلح بین شما وجود ندارد، به خصوص تا زمانی که در قدرت بمانید. اگر به آنها اجازه دهید در اطراف شما بمانند، به دنبال انتقام خواهند بود، همانطور که شب به دنبال روز است. منتظر ماندن آنها برای نشان دادن کارت‌هایشان احمقانه است. همانطور که ملک وورچاو فهمید، تا آن زمان خیلی دیر خواهد شد. واقع‌بین باشید: با وجود چنین دشمنی در اطراف هرگز امن نخواهید بود. درس‌های تاریخ و حکمت موسی و مانور را در به خاطر بسپارید. هرگز کوتاه نیایید. البته بحث قتل نیست، تبعید است. دشمنان شما به اندازه کافی ضعیف و سپس برای همیشه از دربار شما تبعید شدند. بی‌ضرر می‌شوند. آنها هیچ امیدی به بهبودی، تلقین به خود و آسیب رساندن به شما ندارند. اگر نمی‌توان آنها را تبعید کرد، دست کم بفهمید که علیه شما نقشه می‌کشند و به هر دوستی که تظاهر می کند توجهی نکنید. تنها سلاح شما در چنین شرایطی احتیاط است. اگر نمی توانید فوراً آنها را بیرون کنید، بهترین زمان را برای عمل کردن در نظر بگیرید. تصویر: افعی که زیر پای شما له شده و در عین حال زنده مانده است، بلند می شود و با زهر شما را گاز می گیرد. دشمنی که در اطراف رها می شود مانند افعی نیمه جانی است که از او پرستاری می کنید. زمان باعث می شود زهر قوی تر شود. قدرت: زیرا به این توجه می شود که مردان باید نوازش یا نابود شوند. آنها برای صدمات کوچک از خود انتقام خواهند گرفت، اما برای آسیب‌های بزرگ نمی‌توانند این کار را انجام دهند. بنابراین آسیبی که به یک مرد وارد می‌کنیم باید به گونه‌ای باشد که ترسی از انتقام او نداشته باشیم. تغییر رویکرد: این قانون را به ندرت باید نادیده گرفت، اما گاهی اوقات اتفاق می افتد که بهتر است اجازه دهید دشمنان خود را نابود کنند تا اینکه شما شکنجهشان کنید. مثلا در جنگ یک
ژنرال خوب می‌داند که اگر به ارتشی در گوشه‌ای حمله کند، سربازان آن بسیار شدیدتر خواهند جنگید. بنابراین گاهی اوقات بهتر است که برای آنها یک راه فرار برای خروج باقی بگذارید. با عقب نشینی خود را فرسوده می کنند و در نهایت بیش از هر شکستی که ممکن است در میدان جنگ تحمیل کند، روحیه خود را از دست می دهند. وقتی کسی در حال دار زدن خودش است و مطمئن هستید که او هیچ شانسی برای بهبودی ندارد، ممکن است اجازه دهید خودش را حلق آویز کند. بگذارید آنها عامل نابودی خودشان باشند. نتیجه یکسان خواهد بود و احساس بد را نصف نخواهید کرد. بالاخره گاهی با در هم شکستن دشمن آنقدر کامشان را تلخ می کنید که سالها و سالها برای انتقام نقشه می کشند. معاهده ورسای چنین تأثیری بر آلمانی ها گذاشت. برخی استدلال می کنند که در دراز مدت بهتر است کمی نرمش نشان دهیم. مشکل این است که نرمش شما خطر دیگری را در بر می‌گیرد. ممکن است دشمن را جسور کند، دشمنی که همچنان کینه‌توز است، اما اکنون فضایی برای عملیات دارد. تقریبا همیشه عاقلانه تر است که دشمن خود را در هم بشکنید. اگر سالها بعد نقشه انتقام گرفتند، قدرت حفاظتی را کاهش ندهید، بلکه دوباره آنها را در هم بشکنید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.